سلام کلاب ویدیو عزیز، من امیرم و خوش اومدین به ویدیو جذاب و حال و تو باسم آموزنده دیگه. امروز من تصمیم گرفتم یه ویدیویی درباره این ضبط بکنم که چطوری یه ویدیویی که توی یوتیوب آپلود کردیم بیایم مثل یک کتاب که میخریم فهرست بندیش بکنیم. یعنی چی؟ یعنی بیایم ویدیومون رو به چندین موضوع مختلف تقسیم بندی بکنیم که توی ویدیو اونها رو گفتیم. خب مثلا چی؟ مثلا فرض کنید شما در یه موضوعی ویدیو ساختی که یه موضوع کلیه، مثلا ساخت تایمر، اوکی. بعد اومدی توی اون ویدیو چندین موضوع رو با هم بررسی کردی، یعنی چندین موضوع رو گفتی و اگه تو بیای اون ویدیو رو تقسیم بندی بکنی خب به همون چندین موضوع که توی ویدیو گفتی، وقتی شخصی که میاد اون ویدیو رو میبینه ابتدا میاد اون فهرست رو میبینه که کدوم موضوع رو میخواد دربارش اطلاعات داشته باشه، نگاه میکنه اگه اون موضوع دلخواهی که میخواد یاد بگیره توی ویدیو شما باشه روش کلیک میکنه و میره از اون قسمت ویدیو شما رو میبینه و این خیلی بهتره، چون که مثلا یه فردی که میخواد ویدیو شما رو ببینه اگه بدونه که اون موضوعی که میخواد توی ویدیوتون هست هم ممکنه سابسکرایب کنه، هم لایک کنه، هم چنلتون رو باز سابسکرایب بکنه، هم اون راحت تر به موضوعی که میخواد میرسه و هم شما میتونین راحت تر سابسکرایبر جمع کنین با اون تقسیم بندی که میکنین. اگه میخواین درباره این موضوع اطلاعات داشته باشین حتما ادامه ویدیو با من همراه بشید. خب اگه چنل ما رو سابسکرایب نکردین حتما چنل ما رو سابسکرایب و زنگوله کنارش رو هم روی گزینه آل قرار بدین تا اولین نفر باشین که برای شما نوتیفیکیشن از طرف یوتیوب ارسال میشه تا بیاین اون ویدیو رو که جدید آپلود کردم رو ببینین. یه چیزی گفتم که طولانی شد. خب فکر کنم که زیادی حرف زدم، بریم یه آیتم کوتاهی از کانال کلاب وید مشاهده بکنیم و برگردیم بیایم برنامه رو شروع کنیم. بریم 3 2 1 بریم. خب اون آیتم رو دیدیم اومدیم حالا بریم توی پی سی و البته سایت یوتیوب بهتون بگم که چطور باید این کار رو انجام بدیم. خب آقا صفحه اول یوتیوب رو باز میکنین، از اینجا روی پروفایلتون کلیک میکنین و در این قسمت که باز میشه روی یوتیوب استودیو کلیک میکنین. وقتی یوتیوب استودیو کانالتون رو باز کرد در این قسمت سمت چپ روی کانتنت کلیک میکنین و در این بخش شما میاین اون ویدیویی که میخواین تقسیم بندیش بکنین یا همون فهرست بندی بکنین رو انتخاب میکنین. مثلا من میخوام این ویدیویی که دارم رو میخوام اون تایم استنپ رو قرار بدم. میام روی این مداد اینجا که هست کلیک میکنم، یعنی راست کلیک میکنم و اوپن لینک این نیو تاب رو میزنم. خب میاین وقتی تنظیمات این ویدیوتون رو آورد، یعنی دیتیلش رو آورد، میاین در این قسمت دیسکریپشن یه جایی رو برای نوشتن این مطلبی که الان میگم انتخاب میکنیم. مثلا من اینجا زیر توضیحات ویدیو این رو نوشتم. اینجا می نویسیم برای اینکه اون مخاطب که میاد ویدیو رو میبینه و میره دیسکریپشن رو هم میخونه بدونه که اون تایم استنپ هستش اون قسمت. اینجا یا می نویسیم تایم استنپ یا یه چیز دیگه می نویسیم. مثلا من به فارسی نوشتم قسمت های مختلف ویدیو، میتونیم بنویسین تقسیم بندی ویدیو، حالا یه هر چیزی که خواستین دیگه. اینجا می نویسین. اینم نوشتن این جمله هم اختیاریه، یعنی برای اینکه زیباتر بشه دیسکریپشنتون این رو که نوشتین زیرش میاین 2 تا صرف میذارین، 2 تا نقطه روی هم، باز 2 تا صرف. این نشون میده که از ثانیه صفر، یعنی از ثانیه صفر این چیزی که من اینجا نوشتم شروع میشه. خب بعد که اینو نوشتیم میان یه چیزی مینویسیم. مثلا چی؟ مثلا من اینجا نوشتم که مقدمه ساخت تایمر. شما اون ابتدا از اول ویدیو چی رو گفتی؟ بیاین اونو بنویسین. تا کدوم ثانیه؟ تا ثانیه یا همون دقیقه 1:20، یعنی تا دقیقه 1:20 این مقدمه ساخت تایمر ادامه داره و از این دقیقه یه موضوع بعدی شروع میشه. مثلا چی؟ مثلا توضیحاتی برای درک کامل ساخت تایمر که توی ویدیوهای شما ممکنه این فرق بکنه و در زمانهاشون با هم فرق داشته باشن. مثلا شما اومدی 20 ثانیه توضیح گفتی، 20 ثانیه مقدمه گفتی، ولی من 1 دقیقه و 20 ثانیه گفتم که این گفتم دیگه فرق میکنه. ویدیوها از ویدیویی به ویدیوی دیگه فرق میکنه. یا مثلا اینجا نوشتم تا
دقیقه 2:30 این ادامه داشته باشه، بعد ساخت مجزای ویدیوهای تایمر و اینها رو نوشتم. و این نکته رو بگم که زمان آخر ویدیوتون توی دیسکریپشن نباید باشه. خب این 11:53 ثانیه هستش، 11 دقیقه و 53 ثانیه است، ولی اینجا که میبینین دیگه من اونو ننوشتم. شما هم باید اینو ننویسین. چرا؟ چون که لازم نیست اصلا اون. و یه توضیح کوتاه. اوکی، یه نکته هم اینجا بگم، اگه شما این صفر قبل از دقیقه رو ننویسین، یعنی اینطوری باشه، خب اشکالی نداره. مثلا اینها وجود نداشته باشه، این هم از اینجا وجود نداشته باشه، این مشکلی نیست. یعنی یه دونه صرف پشت دقیقه نباشه، این هیچ مشکلی به وجود نمیاره. ولی چون من اینطوری دوست دارم به این شکل می نویسم که زیباتر بشه. خب میاین اینطوری تقسیم بندی میکنیم ویدیو. و یه نکته هم اینجا بگم، اگه شما میخواین راحت‌تر تقسیم بندی رو انجام بدین، حتما اینجا در این گوشه اون ویدیویی که توی کامپیوترتون هست، یعنی هم آپلود کردین هم تو کامپیوترتون هست دیگه، بیاین اونو باز بکنین، این گوشه گذاشته باشین و دقیق تر اینو بنویسین. خب مثلا به این جلو ببینین از 0 ثانیه تا مثلا چند ثانیه تا مثلا چند دقیقه یه موضوع رو گفتین، بیاین اونو نگاه بکنین، اینجا هم دقیق تر بنویسین. خب الان ما این تنظیمات رو انجام دادیم، بریم ببینیم که توی ویدیو چه تغییراتی به وجود میاد. من روی این ویدیوم کلیک میکنم تا ویدیوم باز بشه برام. خب الان ویدیوم باز شد و اینجا شما میبینین که ویدیوم به چند قسمت مختلف تقسیم بندی شده که اگه روی این فلشه بزنم، این ور قشنگ اون فهرست رو میاره، یا همون چپتر ها رو میاده، بخش ها رو میاده که مثلا بخش اولینه، بخش دوینه، بخش سینه و این دوتا بخش آخر. این ویدیو رو به پایان رسید. امیدوارم که مطالبی که توی این ویدیو گفتم، هرچند مطالب کوتاهی بود ولی امیدوارم که براتون مفید واقع شده باشه و شما بتونین از این مطالب در تنظیم و تقسیم بندی یه ویدیویی که توی یوتیوب آپلود کردین استفاده بکنین و نهایت بهره رو از اون ببرین. دیگه مطلب باقی نمیمونه، فقط اگه دوست داشتین ویدیو رو حتما لایک کنیم و چنل ما رو سابسکرایب و زنگوله کنارش رو هم حتما و 100% روی اولین گزینه یعنی آل قرار بدین تا وقتی من ویدیو آپلود کردم اولین نفری باشین که اون نوتیفیکیشن رو دریافت میکنین. دیگه باز مطلبی باقی نمونده، شما رو به خدا میسپارم. یا حق و خدا نگهدار.